میزان لازم: اول زعفران، فلفل دلمه‌ای که درست کرده بودیم و میزنیم به مرغا. وقتی که زعفرون زدید حداقل باید 5 دقیقه 10 دقیقه بمونه زعفرون جذب مرغ بشه، بعداً پیازو بهش بزنید. فلفل قرمز 1 قاشق چایی خوری، 1 قاشق غذاخوری خامه، یه تیکه گوشت، یه تیکه مرغ. همین دنبال دورو رفتی به این نداره. چی میخوای؟ این دومی روشی بود که من زدم. سبزی گشنیز بود با جعفری 50-50 مساوی، 3 قاشق غذاخوری روغن زیتون، 9 قاشق غذاخوری کلن سبزی، 2 قاشق غذاخوری لیمو، بله فعلا تاباسکو قرمز 1 قاشق چای خوری قرمز، 1 قاشق چای خوری، دو قاشق غذاخوری آب لیمو. مخصوص دارم، سزار دارم. سزار گریل سفاری گریل سفاری هم داره. نه یه دقیقه. خب نگید دوره میدونه که میکنیم سس کره. میخواید یارو بیاد بیاید الان. استاد سس کره داغ باشه بهتر نیست؟ الکی میخواستی چیزی بگی بگیش. نگی نه tamam. حالا من نگاه کنید. استاد مرسی که هستید. خواهش میکنم. خسته نباشید.